یه سری ویدیو هست که میزنه به کلم درست کنم ولی اینقدر عقب میفته که اون صحبتم یا کلا نقض میشه یا گفتنش دیگه بعد اومدن اثر بیفایده است و باید بازی رو تجربه کنم تا بهتر تعریف کنم اون چیزی که میخوام بگم رو، یا کلا میپاچه همه چی و خب باید دقت کنم روی یک سری موضوع زودتر دست بذارم که کلا هدر نره و حتی راجع به اون پیش زمینه و پیش فرضی که درست کردم یا داشتم هم بهجاش میتونم بعداً صحبت کنم، نه اینکه مثلا میگم الان بیام یه ویدئویی که 2 سال پیش ایده‌شو داشتم درست کنم بعد بگم آره دیگه خب حالا یه ویدیو دیگه میدم که بگم چرا اون اشتباهه. یعنی کلا اصلا نمیشه درست بالانسش کرد. حالا یه همچین چیزی هم واسه دراگون دوگما، امیدوارم موقعی که این ویدیو رو دارم میدم بازی هنوز ریلیز نشده باشه. اگه ریلیز شده بود این حرفا رو زدم که بدونید آره یا فوتیج رو گم کردم یا درست رکورد نکردم، چون متنش هم خراب کرده بودم، اینطوری بودم که من بعد اینو دوباره رکورد کنم. با امیدوارم به موقع به دستتون برسه. اگه درست و به موقع این ویدیو ریلیز بشه فکر کنم بتونم 5-6 روز قبل ریلیز شدنش برسونم دستتون. اگه نشد دیگه حالا یه چند روز بعدش هم شد دیگه امیدوارم این حرفا واسهتون دیگه چیز نشه. ویدیو بعد 3-4 ماه قبل میمد. بنده یک سری ویدیو راجع به دراگون دوگما یک دیدم و باعث شد که بخوام این صحبت رو بکنم که چی دراگون دوگما رو انقدر خاص میکنه و میتونه از الان مشخص کنه برنده گیم آوردز سال 2024 رو اگه خیلی بهش کردیت بدیم. که با کمک دراگون دوگما یک این کار رو قرار بکنیم با یکی از تاپ 10 تاپ 20، حالا شما چه رتبه‌ای میذارید، یکی از بهترین RPG های در همه زمانها، بالا بریم پایین بیایم تاپ 50 رو هست. توی اکشن RPG ها واقعا به نظر من جلو تاپ 10 ها قرار میگیره. دراگون دوگما یک از خیلی جهات حداقل 10 سال جلوتر از زمان خودش بوده و اگه خیلی فاز RPG رو داشته باشید ولی یه سری اثرات که حالا آن ریتد نیست ولی مثلا اونقدر تو چشم نبوده رو بخواید تجربه کنید، احتمالاً یه جا به دراگون دوگما برمیخورید. بهترین تعریفی که ازش میشه کرد احتمالاً خود حرف ایتسونو باشه. ما خیلی اوپن ورلد خوبی طی سالها دیدیم ولی هیچ چیزی به خصوصی نبود که نه تنها همه چیز رو کنار هم قرار بده، تو ساید اکشن هم چیزی برای گفتن داشته باشه یا همین کارو بکنه. اگر کسایی که رو گیم کار میکنن تجربه اکشن ساختن ندارن، چه بهتر که خودمون این کارو بکنیم، دنیایی که پلیر توش قرار بگیره و با کنترل کردن و فهمیدن چیزایی که داره و دور برشه متوجه بشه چطور میتونه زنده بمونه و بازی رو پیش ببره. حالا شما فرض کن یک نفر با تجربه کار DMC به عنوان ژاپنی میخواد ترکیبی از اسکایریم و مانستر هانتر و دراگون کوست و همه اینا بهتون بده، دیگه چی در میاد؟ یه RPG که حداقل اکشن درست حسابی داشته باشه و بشه یک اکشن RPG. البته باید بخش مانستر هانتر و مقایسه با اون یکم حذف کرد، با اینکه جلوتر هم چندین بار بهش اشاره میکنم. اما چرا این حرفو میزنم؟ نمیخوام داکیومنتری بسازم از اینکه چی شد اینطوری شد، ولی دارم در نظر میگیرم که این کارو نکنم، پس حداقل اشاره میکنم تا اونجا که میشه ویدیو یه حداقلی کامل باشه. همون دوران بازی چندین بار دیلی خورده و همون اول ایده اصلی و اولیه سونو اونطور که باید گرین لایت نگرفته مثل اینکه، و تیم دراگون دوگما تقریبا کنار گذاشته شده و تیم مانستر هانتر اومده به ساخت بازی کمک کرده و باعث شده بیشتر المان یک RPG فانتزی ریلیستیکو به خودش بگیره. و اگه اشتباه ندیده باشم حتی چند وقت پیش تازگی ایتسونو با آی جی مسابقه کرد که اینطوری گفت تازه میتونم یه ویژن بهتری داشته باشم خودم از دراگون دوگما به واسطه نسخه‌ای که بیرون اومده و تمام ایده‌ای که داشتم. بحث این ایده اصلی از مانستر هانتر بیرون نیومده، با اینکه همون دیولپرها کار کردن، جفت گیم واسه کپکام و این حرفا اینطوری بودن که اوکی ما که استاف و تیمو داشتیم ازش کمک گرفتن برای ساخت بازی. بعد از اون طرف دیمن سولز میاد و یک بار دیگه کپکام یا تمام کسایی که رو بازی کار می‌کردن اون پرسپشن خودشونو نسبت به کانسپت بازی و چیزی که میساختن هدفدارتر میکنن و اینکه ما می‌خواستیم، ما هدفمون همین بوده، هم چیزی می‌خواستیم بسازیم، بازی بازم دیلی می‌خوره. بعد جالبش اینه شما مثلا به پروسه ساخت خود دیمن سولز هم نگاه می‌کنی، اونم یه پروژه فیل بوده و اونم مثلا یه چیزی مثل کینگزفیلد یا حالا هر چیزی که هست کمک کرده تا بتونه تبدیلش کنه به اون دیمن سولز. یه پروژه فانتزی فیل که گفتم که میازاکی بیا اینو بسازی، حالا چیکارت کنیم. و وقتی بازی 2012 دیگه بعد از منتشر شدن دارک سولز 1 میاد باز هم موفق میشه و با اینکه نمره بین 7 تا 8 بعضی جاها حالا یکم بالاتر میگیره و تو ژاپن خیلی موفقه، تو غرب دقیقاً این کلاسیک به همون اعتراضایی بهش میشه که به دارک سولزا و دیمن سولزا میشه، مخصوصا که وقتی دیمن سولز میاد خیلی نقدای منفی میگیره و حرکت خیلی زیادی رو میزنه و این خودش معجزه بوده که اینا ادامه دادن واقعا.
مثلا تو همین قضیه انتشار تو بازی تو غرب، شاید حالا اینو نمیدونستید دارم رندوم فکت اضافه میکنم، یوشیدا اینطوری بوده که دیمن سولز بازی میکنه، اصلا نمیتونه اولش رو رد کنه، اینطوری که این هم بده، این افتضاحه و تو نورث آمریکا بازی منتشر نمیشه، به واسطه منتقدا منتشر میشه. حداقل دراگون دوگما فرصتی اون داشته که منتشر بشه و ازش بد بگن. بعد حالا اینم بازی اسپایس اضافه، خود یوشیدا آخرش بلادبورن رو پلت میکنه، یعنی عاشق ییما میشه. پس از این ساید قضیه اگه دوست داشتید بیشتر بدونید و اینکه چطور دراگون دوگما یک در کنار سولز قرار میگیره و چطور رو هم تاثیر گذاشتن این حرفا، بگید شاید خودم یه ویدیو جدا درست کردم. خودم الان دوست دارم بیشتر راجع به دراگون دوگما یک و از نظر دیزاین چویزی و کارهایی که میخوام بکنن چطوری کنار هم قرار میگیرن با سولز و اینا صحبت کنم، ولی حالا جلوتر شاید ریز بشه شروع کنم. anyway من یه عادتی که دارم، ویدیو یوتیوبرای مورد علاقه یا هر کسی رو که نگاه میکنم یه گیم پیشنهاد میکنن، همون لحظه ویش لیست میکنم، اگه قیمتش کم باشه همون لحظه میخرم. به طرز احمقانه بعضی موقع به چنل‌ها یا کسایی برمیخورم که خیلی کتابی خلاصه، اصلا خلاصه که چی بگم، افتضاح بازی رو معرفی میکنن، ولی مثلا چیزای خوبی معرفی میکنن که باعث میشه گیم رو ویش لیست کنم یا بازم اگه قیمتش خیلی کم بود همون لحظه بگیرم. اما اینجور چنل‌ها باعث میشن که چند ماه بعد اصلا یادم نیاد چرا این گیمو دارم یا تو ویش لیستمه. جالبش اینه، اینو گفتم که بگم دراگون دوگما برای من جزو همین چیزا بود. موقعی که دو معرفی شد و یکی دو تا گیم پلی دادن و اینترنت یکم ترند شد و تازه افتادم به جون ویدیو دیدن، مخصوصا راجع به نسخه یک و اینکه چی خاص میکنه دراگون دوگما و این حرفا، خواستم بخرم و اینطوری بود که تو این گیمو داری، اینطوری بودم که وات این قضیه انقدر بعضی موقع برام پیش میاد چرا که این چقدر گیم، او مای گاد من اینو باید بخرم، یه بیشتر کنم کی بیش لیست هست. و در حین این ویدیو دیدن ها متوجه یک سری چیزایی شدم راجع به دراگون دوگما یک و اینطوری هم که شت کاش همون اسپویل نمیشدم، اگه بگیم اسپویل شدم نمیدیدم این چیزا رو، بلایند میرفتم سراغ گیم و همونطوری از تجربهش لذت میبردم. دراگون دوگما چند تا چیز به خصوص داره که خاصشون میکنه و یکی یکی راجع بهشون صحبت میکنم. هر کدوم این چیزا که قراره بشنوید احتمالاً چیز جدیدی نباشن براتون، ولی وقتی کنار هم قرار میگیرن همه چی رو جذاب میکنن، پس سعی میکنم سریع بهشون اشاره کنم و برسم به اصل مطلب. اولش پان سیستم خود بازیه که میشه کاستوم تیم میت و خیلی این پان سیستم دراگون دوگما رو یونیک ترین و پیچیده ترین میدونن به خاطر چند تا چیز. تو بازی های قبل تر از خودش یا جدیدتر از خودش مثل دراگون کوست که یه اثر 2009 باشه یا حتی دیسکایو از 2003 یا گاد ایتر یا یه سری بازی دیگه میشه ازشون اسم برد که حالا میگم قدیمی تر یا جدیدتر باشن اگه اشتباه نکنم تاریخ همین چیزا رو، ولی چی باعث میشه که بگم پان سیستم دراگون دوگما انقلابیه و بهتر ازش نیست با وجود بازی‌های جدید؟ اینو بهتون بگم، یکم بعد اجازه بدید همه المان ها کنار هم قرار بگیرن و اینطوری نباشه که اینو گوشه گفت چیز خاصی نیست ولش کنیم ویدیو رو ببندم. ولی به محض اینکه شما موقع استارت بازی کاراکترتون رو کاستومایز میکنید، یکم بعد همین کارو هم برای اولین پانتون میکنید که تقریبا 90% به اندازه خودتون آپشن داره برای کاستوم کردن و چند تا کلاس تحتش کمتر داره. وپن، آرمور، اتکایی که میدن، هر کاری که میکنن و هر چیه تحت کنترل شماست. حالا ایای احمقانه رو در نظر نگیریم که یه سری برین سل ندارن، سعی میکنن حرکت شما رو میمیک کنن. اگه اگریسیو پلی بدید اونا هم اگریسیو پلی میدن و اگه شروع به لوت کردن و جمع‌آوری چیز میز بکنید اونا هم کم کم از شما یاد میگیرن. اینکه چقدر بهشون میتونید کامند بدید تو نسخه یک مطمئن نیستم، تو نسخه دو مثلا که هم چیزی داره واسه کامند بدید، تو این کارو کن، تو اون کارو کن. و اما جدایی از همه اینا یه ساید آنلاین هم داره قضیه که به اون سوشال اسپکت بازی کمک میکنه تو همین سیستم پان و اینطوریه. شما اگه نخواید پان بسازید پان استخدام میکنید. میدم بگم هایر یا ریکروت what the fuck is استخدام. در از پان هایی رو که این شکلی میگیرید بقیه پلیر رو ساختن. شما میتونید یه پان بسازید که خوب کاستومایزش کنید و آپشن های یونیکی رو بهش بدید که موجب این بشه یک نفر دیگه هم دلش بخواد با پان شما بازی کنه، که در جا توی بحث کامیونیتی کل قضیه رو هول میده کی بهتر از همه پان بسازه، کی یونیک تر باشه، کی دلغک تر باشه. عملاً این دایرکت مولتی پلیر و ایده‌ای که تقریباً اونورم میشه دید تو سولزا و همیشه هم سر این سیستم پان خیالتون راحته. میدونید که آقا پانی که میگیرم با لول پلیر اسکیل میشه، دشواری سر این قضیه نیستش که باعث بشه اگه یه پلیر جدید پان ساخته بود مثلا شما نخواید اون پان رو لول اپ کنید یا استفاده کنید، یا اگه جاتون برعکس بود اون پان نه شما رو کری میکنه نه شما رو به سمت عقب هول میده و نیاز دارید براش جداگونه لول اپ کنید. با لول پلیر مچ میشه و بالانس بازی خراب نمیشه. راستی جدا از این پان بهتون گفتم تو کاستومایز بازی انقدر عمق داره یه سری جاها که سایز پا
دست یا چیزای دیگه که وزن و هیکلتون رو تغییر میدن تو بازی روی کلایم کردن و چیزای دیگه تأثیر میذارن و کلا از همون اول که کاراکتر رو دارید کاستوم میکنید دارید تعیین میکنید که بازی به چه شکلی جلو بره یک سر جا. اما تو همین بحث کاستوم کردن پان و کلا رکروت کردن و خود پان به کل، یکی دیگه از جاهایی که این قضیه باحال میشه بازی ووکیشن داره که بشه همون کلاس‌ها. شما کلاس‌ها رو میتونید لول اپ کنید، ولی از کجا معلوم دلتون میخواد چیزای مختلف رو ببینید، شوکیس کنید توی بازی برای خودتون از طریق پانا، یا امتحان کنید و مسیر برای خودتون میشه که اوکی من میخوام به مرور به این قضیه برسم. شما میتونید یه پان بگیرید با کلاس مد نظرتون که باز نکردید یا هر چیه، اینو دقیق مطمئن نیستم دیتیلشو، که با شما اسکیل بشه و نیاز نباشه برای کلاس اون هم لول اپ بزنید. و تا همینجا دقت کردید بازی با وجود همین دوتا چیز انقدر احتمالات و راه مختلف براتون میذاره که چطور بازی کنید، چطور استراتژی بچینید که خودش جای تشویق داره و هر تصمیم میخواید با تیمتون میتونید بگیرید که چیکار کنن و از این حرفا، و حالا این رولا رو هی جابجا کنید. مثلا 4 نفر برق باشن اینم تصمیم اوکیه، هر تصمیمی که توی این بازی میخواید بگیرید اوکیه، ولی خب احتمالاً استراتژی بهتری میچینید. خب اوکی، این از اون پان سیستمه. چی خود اون کلاس ها رو خاص میکنه؟ خیلی ساده بخوام بگم، عمقی که دارن و تغییری که به کل گیم و نوع اینتراکت شما با همه چی میدن. اینو خواستم جلوتر سر باسا مثال بزنم که خواهم هم زد، ولی مثلا مانستر هانتر میمونه و برام قابل درکه خب چرا این دراگن دوگما مانستر هانتر هی دارن مقایسه میشن، مخصوصا که جلوتر گفتم جدای از اون اگه کسی اینو ندونه جفتشون محصول کپکامن و انگار مانستر هانتینگ فقط. ولی به نظرم اون عمق و چیزایی که مانستر هانتر داره با توجه به سیستم دراگن دوگما تا کم میاره، اینجا بهتر به نظر میرسه، با اینکه ممکن این حرف تو ماچ به نظر بیاد، ولی به نظرم واقعیت قضیه همینه و تو دو این خیلی میتونه بهتر باشه. شما با هر کلاسی که برمی‌داری انقدر تفاوت به بازی میدی که باور نکردنیه و یه چیز عجیب غریبی میکنه تجربه اثر رو. راجع به این اینتراکت کردن با دنیای بازی تو اون بخش باسا صحبت میکنم و اگه اشتباه نکنم حداقل تو نسخه 1 چون میدونم، یعنی نسخه 2 بازم کلاس اضافه کردن، ولی حقیقتش اینه که من تا اونجایی که تونستم سعی کردم راجع به دو چیزی نبینم که سورپرایز باشم از خیلی چیزا. تو نسخه 1 3 تا کلاس بیشتر نداریم که هر کدوم از این 3 تا دوباره تبدیل به 3 تا دیگه میتونن بشن که نسخه پیشرفته تر و همون ادوانس همون کلاس. اینجا هم مشخصا کلاس ها نقطه ضعف و نقطه قوت خودشون رو دارن که نمیخوام الان راجعشون صحبت کنم، ولی نکته اینه اینجا کلاس هایی که دارید طرز استفاده از وپن هاتون رو هم تغییر میدن به نوع خاص خودشون. یک سری جا سر مانستر هانتر میشه این بحثو کرد که کلاسی در کار نیست، تو وپنت کل پلی سایلتو مشخص میکنه. اینجا کلاستون میتونه استفاده از وپنتون رو متفاوت کنه. باشه میتونستم بهتر توضیح بدم، ولی مثلا میگم شما توی این 9 تا کلاس حالا ممکنه مثال دارم بدم، اگه بگیم تو 6 تاش میتونید شیلد بردارید، تو 4 تا از این کلاس ها دوباره انقدر همه چی میتونه تفاوت داشته باشه که تو یکیشون شما با اینچنت کردن شیلد، همون شیلد، یعنی تو هر مثلا 4 تا کلاس هم یه شیلد بیشتر بر نمیدارید، با اینچنت کردن شیلد به انمی دمیج میدید و شیلدتون حتما یه چیز دفاعی نیست و باید انمی رو بیت کنید که به شیلدتون دمیج بده. و مثلا تو یه کلاس دیگه میتونید یه کاری کنید که با همون شیلد وقتی پری میکنید یه حال ماجیک بگیرید یا هر چیزی که میگیرید اون پریه باعث بشه انمیه بره رو هوا یا هر جایی که هست رعد و برق بهش بزنه. بحث اینه که ایده ها به صورت کانسپتی فقط توی این بازی خوب نیستن و توی مکانیک ها به درستی جا میگیرن و خوب کار میکنن. هنوز ته ذهنتون داشته باشید که ما پان سیستم هم داریم و این چیزها رو با اونا هم میتونیم بدیم. حالا هیچ کدوم اینا مهم نیست تا وقتی که کارآمد نباشن، که اینجاست که باز دوباره بازی یه درخششی هم اینجا از خودش نشون میده و اون چیزی نیست جز ماب ها و باس دیزاین ها. یه بحثی که قبلا من کردم سر بازی مانستر هانتر و کلا باسا اینه که کامبت معمول گیم ها هنوز انگار تو فاز ترن بیست مونده. بذارید حرفا میتونه بزنم، یعنی صرفا به جای نوبتی بودن جفتتون در لحظه میتونید سنگ کاغذ قیچی کنید تا به یه نتیجه برسید، یا اصلا سایز باس و حرکاتش مهم نیست، شما کافیه رنج وپنت به باس برسه و به موقع بزنی و به هر جاش که بخوره هیچ فرقی نمیکنه احتمالاً. توجه کنید معمول بازی ها رو میگم، نه همشون، یا حداقل حالا استانداردی که باش بازی کردیم و بزرگ شدیم و عادت کردیم و اصلا فکر نکردیم اینکه چطور ما میتونیم بهتر با این باسا اینتراکت داشته باشیم یا باسا نسبت به کلاس ما جوری که ما بازی میکنیم کجاشون رو میزنیم
به ما واکنش نشون بدن. وقتی معمولا یه اژدها جلومون بوده هیچ وقت به این فکر نکردیم که خب اوکی من بالشو بکنم چی میشه، دومشو بکنم چی میشه، چشاشو اول زخم کنم چی میشه، و هر کدوم از اینا رو به صورت جداگونه باشون اینتراکت کنید و رفتار باز نسبت به این قضیه، نسبت به شما و کاری که میکنین عملا تغییر پیدا کنه. حالا من درگن دوگما 2 میگم اونقدر هنوز ندیدم، هرچند که احتمالاً برای فوتیج گیم پلی اونو بذارم توی این ویدیو. شخصا هنوز به نظرم هیچ گیمی نیستش که نه خود درگن دوگما احتمالاً قرار اینطوری باشه، نه مانستر هانتر اونقدرم عمیق نیستن توی این قضیه، ولی حداقل فرصت ور رفتن با این قضیه رو بهتون میدم. من حالا نمیخوام اسم ببرم، با یک سری بازی مشخص همچین تجربه های این شکلی داشتم، ولی اگه اینو نداشتم واقعا بهش فکر نمی‌کردم. تو بودم که اوکی منطقش همینه دیگه. دقیقاً میرفتم شکم باز و چه هم اندازه من بود چه 20 برابر من صرفا منتظر اونم که اون دمیجشو بده، هر کاری میخواد بکنه، تمام شه بره، حالا من بزنم. اما اینجا قضیه چیز دیگه ایه، نه اینکه تو درگن دوگما یا مانستر هانتر همچین لحظاتی رو تجربه نمی‌کنید. اما بیاید یکی از ساده ترین چیزها رو در نظر بگیریم، کلایم کردن از رو باس ها که بیشترین کمک رو میکنه به این چیزی که دارم میگم، و عملا هر چیزی که از یه حدی بزرگتر باشه چطوری باشه این اجازه کلایم کردن رو بهتون میده. الان مثلا دوباره دقت کنید، خود این کلایم کردن هم چیز جدیدی نیست. تو شادو آف کالسز بهترین مثال رو داریم برای این قضیه، ولی خب اونجا دقیقاً برعکسشه. تو نمیتونی باسه خیلی گنده است زیر پاش وایسی هم که اتک بدی و بیفته، اصلا هم چیزی نشدنیه. باید کلایم کنی و باید اون نقطه ضعف مشخصش رو بزنی که یک چالش مخصوص پشت داره و کامبت از رو تقریبا تایملس میکنه جدای هر چیز دیگه ای که داره شادو آف کالسز. درگن دوگما هم و حالا مانستر هانتر هم، یعنی یه سه جا اینطوری هن. تو جاهای مختلفی به خصوص دیزاین باسا با خلاقیت جلو میره و معمول باسایی که من نگاه کردم حالت فیوز شده یا چند تیکه دارن. از هایدرا گرفته که خب همینطوری چند تا سر داره، تا اویل آی که یه چشم گنده است با کلی چیزای مارگونه دورش، تا کایمرا که یه شیره که روش بزه و دمش ماره، تا یه ارگ تک چشم ساده که شما از این کلایم میکنی میری تک چشمش رو از بین میبری، و البته بزنی هم ممکنه بره توالت برزرک مود و یه جور دیگه بهت واکنششون بده دیگه. و بعدن که وارد قبیله اینا میشی، حالا اصلا وارد قبیلهشون نمیشی، با یکیشون این کارو میکنی، زنده نگه میداری، هر اتفاقی که میفته باعث میشه که آقا اینا رو چشماشون یه چیز شیلد مانند گذاشتن. اصلا ما نمیگیم بازی هم چیزی داره که مثلا اون مانستر رو میبینه بعد بقیه مانسترها تصمیم میگیرن که ریاکت کنن به همچین چیزی، اون ریاکتیبیلیتی رو نداره. شما پروگرس که میکنی بالاخره همچین چیزی رو میبینی و حالا باید به خود فکر کنی اوکی چطور از شر اون شیلده من خلاص شم. پازل کوچیکه رو حل میکنی تا دفعه بعد میبینی این دفعه به جفت پاهاشون یه پابند تیغ تیغی زدن که نتونی کلایم کنی. و این دنیایی که حالا میگم حداقل اگه واقعا این ریاکتر نداشته باشه و حس اینو میده که به تو ریاکت میکنن، توی اون نسخه انقدر جذابیت داره که تو فکر میکنی اینا چیکار میتونن بکنن با درگن دوگما 2. بهترین مثال سولزی که میتونم بزنم یه سری مخاطب بفهمن، چون تو چشم تر بوده برای مخاطبای غربی یا حتی میدل ایسترنی به نسبت مانستر هانتر احتمالاً، اینه که دیدید وقتی رفتید تو صورت باز چسبیدید یا ازش فاصله دارید یا یک سری حرکت ها رو میزنید، اون باسه با این که تلگراف شده است همه ی حرکاتش کامل فرق میکنه. اینجا هم همینه، شما هنوز خیلی آپشن ها رو دارید که هر جور میخواید فایت بدید با اون باسه یا حالا ما به هر چی که هست، ولی همه چی عوض میشه اگه بخواید یه حرکت متفاوت انجام بدید. همین کایمرا که گفتم رو در نظر بگیرید، یه تیکش بزه، بدن اصلی شیر، سر شیر داره و دمش ماره دیگه. هر کدوم اینا یه اچ پی جداگونه دارن و یه کار جداگونه میکنن. تصمیم شماست که به واسطه یه نقطه ضعف یا نقطه قوت کاراکترتون اول کدوم رو بزنید یا اینکه چطور بزنید، که خود این کامرا هم میتونید تو یوتیوب ببینید، ولی من ترجیح میدم فوتیج چیزایی که دارم میگم هم حتی نذارم و زیاد توضیح ندم، چون به نظرم بازی اونقدی اوکی هست که نسخه 2 اومد هر چی بود یا نبود بازم سراغ نسخه 1 برید. ولی مثلا در این حد مشخصی بهتون بگم که خب اوکی شیرون بدن رو داره، مثلا اون تانک قضیه است، مار پویزن قضیه است، مثلا اگه اون بزر رو بخواید بزنید باید کلایم کنید و برید اون تیکه بزر رو بزنید. اینکه بزنید چه اتفاقی میفته، چطور اون باسه واکنشش مثلا عوض میشه و اینا دیگه حالا بماند.
پس تا اینجا که گوش دارید حرفامو، چه تو پان سیستم، چه کلایم، چه کلاس، چه باسا، یعنی هیچ چیزی تقریبا انگار چیز جدیدی برای ارائه نداره. اما در این حال این حرف اشتباهه. هدف ایتسونه هیچ وقت این نبوده که ایده های متفاوت رو برداره و فقط بچسبونه به هم. این بوده که جوری بچسبونه به هم و اکسپندشون کنه که چیز جدیدتری رو ارائه بده. شما همین الانش هم احتمالاً میتونید بگید حتی از همون کپکام با مانستر هانتر چیز بهتری رو میتونید تحویل بگید تا دراگون دوگما 1. ولی خب در نظر بگیرید دراگون دوگما 1 که همه اینا رو کنار هم قرار میده و تجربه خاصی که میده بهتون در کنار اینوویتیو بودن، هر چقدر بد بوده، AI یه سری جا اذیت کرده، مشکل داشته، خیلی باور دارن نسخه دو اگه صرفا یه ریمیک از نسخه یکم بود اما خیلی پالیش‌تر، ترتمیزتر، با چند تا ایده خفن و پازل های بیشتر، میتونست انقدر موفق بشه و خودشون نشون بده که ما گیم های دراگون دوگما لایک بگیریم. همه این چیزا کنار هم بهتون این اجازه رو میده که شما فقط پان رو کاستومایز نکنید، خود بازی رو هم برای خودتون کاستومایز کنید و تجربتون رو. هر چیزی که این بازی داره به تکی توی اون بازیایی که پایونیر این قضیه بودن یا توش بهترینن میتونن بهترین بمونن، ولی نمیتونن تجربه مثل دراگون دوگما رو بهتون بدن. اینجا مثال یه ذره فضاییه و ممکنه کامل اشتباه داشته باشه، ولی کلی در نظر بگیریدش که حالا من یه کانسپتی رو برسونم. مثلا تو همون مانستر هانتر هم نمیتونید بگید هر انتخابی که میکنید درسته، هر کلاسی بردارید اوکیه و اینجوری بگید که اوکی هیچ چی ترش نیست که کنار گذاشته بشه، چون مانستر هانتر هم تقریبا یه همچین حالتی داره که یه پلی استایل بهتری هست، یه پلی استایل درستی هست. شما واسه لول 6 رو انقدر میزنی که باهاش یه وپن بسازی واسه لول 7 رو بتونی بزنی یا برگردی 5 عشق کنی، ولی با چیزی که تو واسه لول 4 به دست آوردی ممکن اصلا به کارت نیاد، نتونی هیچ کاری بکنی به هیچ وجه. اینجا یکم این چیزا میتونه متفاوت باشه. بس فقط باس نیست، اینجا هر کاری که میکنی عواقب داره و هر چیزی میتونه تاثیرگذار باشه و هر تصمیمی که میگیری درسته و در این حال اون عواقبم داره. زن تو تیمت هست، اوکی ممکنه شب بهت فلان گروه حمله کنن، در صورتی میتونستن با دوست باشن اگه زن تو تیمت نبود. همه مردن، اوکی یه اتفاق دیگه میفته. یه چیز به شاپ زیاد گیفت دادی، اوکی حالا شاپ کرمش گرفته به تو جواب نمیده، چیزی نمیفروشه، اول گیفت میخواد. فلان کوست رو انجام دادی بهت جایزه داد، چک نکردی یا فلان جا نذاشتی، اوکی پاچی هستم، هم ایکس پی از بین رفت، همون میوه‌ای که بهت داد از بین رفت. نمیتونید قطعا کنترل داشته باشید و بگید این راه روش درست پلی دادن این گیمه و اون کنترل نداشتن روی کوست و هر اتفاقی که میفته باعث میشه بازی رو تجربه کنید و با امواج اون جلو برید. یه دلیلی داره که بعد این همه سال هنوزم راجع به نسخه 1 صحبت میشه که آقا این بازی اگه ایراد داره همین RPG واجبه برای تجربه. یکی از بهترین هاست تو درک این مسئله و اکشن RPG، گیمی که به مرور درک شده توسط منتقدا یا حتی پلیرایی که از اول دوستش نداشتن و شاید ممکن باشه این اتفاق برای نسخه 2 هم بیفته و به نظرم واجب میکنه این ویدیو رو بدم که بگم آقا چیل. اصلا برای همینه که الان مارکتینگشون متفاوته. و این نسخه 1 شاید اول ازش دوری شده توسط کامیته غربی، نه ژاپنیا دوست داشتن، اما بعدن که دیدن مشابهش است و تکه و توی چیزی که هست خیلی خوبه، به مرور هی نمرهشو بیشتر کردن و ارزشش هم رفته بالاتر. اثری که همینطوری مارکت کمی داشته و نیچ بوده بازم 8 میلیون یونیت فروخته. I don't know. ایتسونو با اینکه تونسته یه چیزی مثل دیویل میکر 3 و 5 رو به ما بده، به قول خودش همیشه پشن داشته برای یه RPG پیچیده و ترکیب درست و خلق کردن چیز جدیدی و کنار هم گذاشتنشون و اکسپند کردنشون. این حرفا اینکه چطور تو نسخه 2 بتونه بهتر خودش نشون بده خودش جای توجه داره. و حتی مثلا سوال اگه همون زمان که ایتسونو این ایده رو داشت، یعنی سال 2000 اینا، خیلی زودتر و خیلی بهتر نسخه 1 رو منتشر میکرد، گیم ها جورتر گفتم داگما لایک میشدن تا سولز لایک، که زیاد بحث اینو باز نمیکنم، صرفا پیشنهاد میکنم برید سراغ مقایسه های دیمن سولز و دارک سولز 1 با دراگون دوگما و بحث های حول محور این گیم ها. الان بازم دراگون دوگما 2 مارکتینگش رو نگاه کنید بیشتر رو این سواره که ویژن سازنده چیه و مثلا تو رو نرم کنه به نسبت تجربه‌ای که میخواد بده، که به نظرم چیز اوکیه.
این تیکه از ویدیو یه بخش کاملی از حرفامو کلا کات کردم، هم خیلی طولانی بود، همینطوری بودم که بذارم همون یه ویدیو دیگه باشه. اشاره کردم اون اول ویدیو داشتم الکی حرفامو تکرار میکردم راجع به همین مقایسه دیمن سولز و دارک سولز 1 و دراگون دوگما و چطور رو هم تاثیر گذاشتن و اول کدوم میمد تاثیرگذاری بیشتری داشت، میتونست خیلی چیزا رو جابجا کنه و چیزای این شکلی توی این صنعت کلا زیاد هست که بخوایم راجعشون صحبت کنیم. احتمالاً من راجعش صحبت نکنم یه عزیزی یه روزی روی این پروندم دست بذاره و مثلا بگه آره میدونسته اینطوری میتونه بشه و چه مسیرایی طی شده الان ما به اینجا برسیم. و آره بخوام بگم دراگون دوگما 2 انقدر مهمه، انقدر میتونه تاثیرگذار باشه، از کجا معلوم یه کارایی رو نکنه که رو گیم بعدی فرام سافر تاثیر نذاره. و من خودم باید زودتر اگه بتونم نسخه 1 رو تجربه کنم و نسخه 2 هم اگه بتونم خواهم رفت. شاید اگه بشه یه لتس پلی و اگه قسمت بشه فول گیم بذارم، احتمالا خیلی سخت باشه به واسه اینکه کانتنت گیم طولانیه، احتمالا پارتش کنم. حالا اینا مهم نیست، لحظات باحالش. و نظر شما چیه؟ اصلا چیز راجع به دراگون دوگما شنیده بودید؟ توجهتون رو جلب کرده بود؟ سراغش میرید یا تجربه داشتید؟ اگه در نظر بگیریم هزار ساعت کانتنت داره، ترجیح میدید از الان برید سراغ دراگون دوگما 2 و وایسی تا مانستر هانتر وایلدز چنج بدید اون موقع برید رو مانستر هانتر، یا منتظر همون مانستر هانتر میمونید و صرفا دراگون دوگما رو از دور نگاه میکنید و بازی دیگر رو تجربه میکنید؟ و در نهایت سوالی که برای خودم باقی میمونه اینه که چقدر نسخه 2 میتونه اینوویتیو و خلاقانه باشه تو اسپکت‌های مختلف، چقدر میتونه همه چی رو اونقدر هول بده با ایده مختلفش تو چیزهای مختلف که باعث بشه 10-20 سال دیگه بازم ازش یاد بشه. چقدر جاه طلبانه، چقدر سیف اپروچ میکنه به چیزی که از قبل داشته، چقدر ایتسونو متوجه شده که روح قضیه چیه، چقدر فرق میکنه این که مثلا کارگردان میگه فست ترافل یعنی دیزاین بد و نمیذارم، بازی رو بدتر میکنه یا بهتر. اکسپلور چقدر خوبه، جزئیات چقدر دیوانه وار میتونن باشن حتی در حد نسخه 1 و از این حرفا کلا. آره خلاصه که دراگون دوگما یه گیمی که به نظرم مهمه بهش توجه کنیم، هرچند که مارکتینگ کار خودشو داره میکنه و احتمالا موفق بشه. دیفالت قرار راجبش بشنوید، ولی اینطوری بودم که یه مقدار راجبش صحبت کنم. اگه حالا مثلا دوشو نتونستید بازی کنید اوکی سراغ یکش برید، اشکالی نداره. شاید به اندازه 2 تجربه خوبی نباشه ولی از اون ماست پلی هاست. چقدر بد در اومد جمله ولی و همین دیگه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. امیدوارم کافی راجع به این قضیه صحبت کرده باشم، چون یه سری جاها اینطوری بودم چه راجع به اون پان سیستم، چه راجع به باسا، چه راجع به کلاسا هی بیشتر و بیشتر بخوام صحبت کنم، بیشتر چیزها رو به تصویر بکشم. از اون طرف اینطوری بودم که نه، اون کانسپت کلی رو بدم، مخاطب خودش میفهمه، خودش بخواد میره سراغش میبینه. و همین دیگه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.